سلام به همگی، امید که جور باشین. امروز میخوایم یک چیکن سوپ همراه چیکن رول آماده کنیم که اول یک کمک روغن ده دیگ میپرتیم، بعد از او پیاز سرش میپرتیم همراه یک کمک سیر و مرغ. خوب یک کمک مکسش میکنیم تا که خوب بوی مرغ از بین بره. سیر، پیاز و مرغ. حالا سیر میپرتیم میده شدگی از قبل. حالا مرغ که قبلا ششتیم پاکش کردیم و توتا کردیم میپرتیم، خوب ویره مکس میکنیم با هم. یک نیم قاشق، نوک قاشق کمتر زردچوبه را میپرتیم و هم رنگش خوبش میکنم و هم مزهشم. یک قاشق هم نمک. مکسش میکنیم با هم یک جای و آب میپرتیم، میمانیم که خوب جوش کنه و یخنی آماده شوه. حالا اینجا مواد لازم چیکن رول است که مرغ ما قبلا سینه مرغ جوش دادیم همراه زردچوبه، سیر، نمک، گشنیج تازه است، پیاز است یک عدد، زردک و کرم. مسالهش است تخم گشنیج، نمک و مرچ سیاه و این خمیر آماده که از هر جای میتونین بگیرین. حالی گوشتای جور شده را ریزه ریزه میکنیم میده خوب.
گوشت آماده شد، تو میده میده کردیمش. حالا یک کراهی را میمانیم، یک کم روغن میپرتیم. اول پیاز را میپرتیم. حالا کرم میپرتیم، مکسش میکنیم خوب که روغن کتی کلاکیش کج شود. حالا زردک میپرتیم که از قبل خلالش کردیم، میپرتیمش. خوب مکس میکنیم، نمک میپرتیم، تخم گشنیج و مرچ سیاه. خوب مکسش میکنیم، چند دقیقه تفت میتیم که سبزیش ترکاری زردک و کرمی های کمک خدا نرم کنه. حالا گشنیج تازه را میپرتیم، هم خوشبوش میکنه و هم خوشمزه، هم بوی مرغ گم میکنه خام بویشه. و حالا مرغ که قبلا میده میده کرده بودیم میره میپرتیم. خب کل مواد مکس میکنیم که همگیش با هم یک جای مکس شده و مزه یکی دیگهش با هم خوب یک جای شوه و مکس شوه. حالا کل از این مواد آماده است، برای یک چند دقیقه میمانیم که سرد شود تا که آمادهش کنیم. حالا مواد سرد شده و این آرد است، هیچ چیز نداره، تنها آرد است. یک کمک آب سرد میگیریم، همراه آب سرد خوب مکسش میکنیم که خمیر اوگینتر نرمتر آماده شود تا که رول جور میکنیم در لبای شیره بزنیم که رول ما باز نشه.
یا همون خمیر آماده است. او بسیار قسم شخ است. او را اگر کتی آب لبایش بزنی همون گردش بزنی بسته کنی خود ایلا میکنه در روغن و کل روغن داخل مواد میره، خوبش نمیایه. حالا به مقدار اندازه که هر قدر خودتان میخواین یک قاشق دو قاشق داخل مواد خمیر رقم 3 کنجا شکل میمانیم و مواد میپرتیم و رولش میکنیم. امرای از برسه کم و خمیر را که آردرک آماده کرده بودیم در لبایش میزنیم که خوب تر میکنیمش که بسته کنیم و باز نشه رول ما. به همین طریق کلگیش هم قسم رول کرده میریم. مواد داخلش میمانیم و با هم بستش میکنیم. اینجا خلاص شد. کلگی زیر رول کردم. حالا میریم که سوپ که از قبلا مانده بودیم جوش خورده آماده شده او را آماده کنیم. این همون گوشتی که داخلش انداخته بودیم خوب جوش خورده نرم شده. گوشتش از داخلش جدا میکنیم، کوره میده میده ریزه میکنیم، باز داخلش میپرتیم. او را میکشیم که دیگه مواد رو داخلش پرتیم. این ترکاری
آماده است در فریزر می باشه. همیشه زردک است، همراه متر می پرتم و ای هم نخود است می پرتم، مزدار میکنه سوپا. و ای هم تخم گشنیز خاطر خوشبویش یکمکه. یکم هم مرچ سیاه. و ای هم گشنیج تازه. خوب یک دقیقه شورش میتم، یک چند دقیقه میمانم که خوب جوش کنه که تا کارنفلاور داخلش اضافه کنم. و این هم گوشت را که از داخلش کشیده بودیم میده میده کردم، پس داخلش انداختم که جوش بخوره. پس یک جایم رای مواد مکس شوم. و این هم رولایی را که آماده کرده بودیم دانه دانه اندر روغن سرخش میکنیم. این ذره زود دورش میدیم به خاطر خمیرش زیاد نازک است. زود که میسوزه و یک طرفش پخته میشه یک طرفش خام میمونه، از خاطر این ذره یک زود دورش میدیم.
به همین قسم همگیش هم دو سرخ میکنیمش در روغن. حالا سوپ آماده میکنیم. این یک چند قاشق کارنفلاور متعه و سرد کردم. کارنفلاور ساده داخل سوپ جوش خورده میپرتیم. حرارتش زیاد بود دستمم سوخت. اینجا به خاطر سوپ یک ذره زیاد بود و اوکینم بود، خدا جمع نکرده بود. من یک قاشق دیگه هم اضافه کارنفلاور جور کردم داخلش انداختم که کمک خدا خوب در بسته کنه. و حالا یک دانه تخم را میگیرم خامه، میکس میکنم خوب صحیح، داخلش هم خوش رنگش میکنم و هم خوشمزه تر میسازش. میپرتم. وقتی که تخم میپرتین خوب زیاد زود شورش بتین، به خاطر که اگر زود شور نخوره یک جای میمونه و خوبش نمیه، رنگ سوپ تغییر نمیده. یک جای پخته میشه یک جای مرقم میمونه. و این هم سوپ ما آماده شد. این هم دسترخوان امشب ما که به افطار آماده کردیم. امید که افطار خوب داشته باشین تا عبادتتان به درگاه حق قبول باشه. وقت خوش. لایک و کامنت یادتان نره. خداحافظ.